من دارم صلح صفا و خاکی افغان، خاکی جنگی من، کشوری ننگی من، تا در آسایش باشد ملت افغانستان. خاکی جنگی من، کشوری ننگی من، از ناامنی ها خسته این صلح را هستیم خواهان. خاکی جنگی من، کشوری ننگی من، میخواهیم حکومت در زیدن صورت سبحان. خاکی جنگی من، کشوری ننگی من، در میهن من ببین کنون جنگ و جدال است، شادی ها زوال است، از دست تجاوزگران شهید در اطال است. بنگر چه حال است، بنگر چه حال است، در میهن ما ببین. شاعر سرخیل شاعران، شاعر توانا، ملک الشعراء، جناب ابو اسامه مولوی صاحب جلیل الله مولوی زاده. بنگر چه حال است، پیران و جوانان همه در آه فغان است. خاکی جنگی